سلام، من نسیم هستم و اینجا توی کانالم مد فیتنسیم. میخوام بهت آموزش بدم چطور به راحتی یک عدد رو توی یک عبارت جبری جاگذاری کنی. با من همراه باش. توی ویدیوی قبلی که من لینکش رو برای شما میذارم ما یاد گرفتیم که چطور عبارتهای جبری رو با هم جمع یا تفریق کنیم. همینطور یاد گرفتیم که چطور یک عدد رو در یک پرانتز که شامل عبارتهای جبریه ضرب کنیم. حالا میخوایم یاد بگیریم چطور یک عدد رو به جای این متغیرمون جاگذاری کنیم. ببینید وقتی که ما میگیم 3x به اضافه 5، این x متغیره. یعنی چی؟ یعنی هر عددی میتونه باشه. خب حالا من دوست دارم به جای این x از صفر استفاده بکنم. میخوام بدونم اگر من به جای متغیرم عدد صفر رو بذارم این عبارت جبری من مقدارش چقدر میشه. ببینید 3x یعنی 3 ضرب در x. پس به جای x باید صفر بذارم. 3 ضرب در صفر به اضافه 5. همیشه توی محاسباتی که ما داریم اولویت با پرانتزه. خب ما پرانتز نداریم. بعد اولویت با ضرب و تقسیمه. خب اینجا من اول ضرب رو باید انجام بدم. 3 ضرب در صفر میشه صفر. صفر به اضافه 5 میشه چی؟ 5. پس جواب نهایی این عبارت جبری 3x به اضافه 5 به ازای عدد صفر میشه 5. حالا بیایم عدد یک رو امتحان کنیم. میشه چی؟ 3x 3 برابر x یعنی 3 ضرب در x یعنی 3 ضرب در 1 به اضافه 5. 3 یکی 3 تا به اضافه 5 تا میشه چی؟ 8. پس مقدارش میشه 8. بعدی چی؟ به ازای x باید -2 بذارم. پس میشه 3 ضرب در. برای اینکه مشکلی پیش نیاد -2 رو داخل پرانتز قرار میدم به اضافه 5. 3 ضرب در -2 میشه -6 به اضافه 5. دو تا عدد داریم، یکی مثبت یکی منفی. باید از هم کم کنیم، علامت عدد بزرگتر رو بذاریم. توجه کنید بچه ها، وقتی که هر عبارت جبری به ما میده هر عددی هم که خودش مایل باشه میتونه به ما بده، یا ما خودمون به ازای هر عددی که مایل باشیم میتونیم این رو حساب کنیم. مثلا من اینجا به جای x دوست دارم از -3 استفاده کنم، یا یه وقتی خود صورت سوال به شما میگه -3 بذاریم، یه وقتی ما باید 2 بذاریم یعنی عدد مثبت، یه وقتی یک عدد کسری. پس هر عددی میشه توی این عبارت جبری جاگذاری کرد. خب میشه 2 ضرب در 2x یعنی 2 ضرب در x. پس 2 ضرب در -3 -7. پس این میشه -6 -7. هر دو منفی هستن، با هم جمع میکنم، علامت مشترکشون رو میذارم. 2x یعنی 2 ضرب در 2 منهای 7 میشه 4 منهای 7. 4 منهای 7 میشه -3. 2x 2 ضرب در به جای x اون باید 1 دوم بذاریم منهای 7. ببینید 2 ضرب در 1 دوم، 2 ضرب در 1 دوم شما اگر براتون سخته میتونید اینجا بهش یه مخرج 1 بدین. خب حالا دو تا کسر داریم، 2 یکم ضرب در 1 دوم. این دوتا رو چطور در هم ضرب کنیم؟ صورت ها در هم، مخرج ها در هم. 2 یکی 2 تا. 1 ضرب در 2 2. پس میشه 2 دوم و میدونیم 2 دوم مقدارش یعنی 1. پس میشه 1 منهای 7 که میشه -6. خب حالا من اینجا عبارت جبری 1/3 x به اضافه 5 رو دارم. ببینید این دفعه جدول ندارم، به من فقط 2 تا عدد داده. یک بار گفته به جای x 2 بذاریم، یه بار گفته به جای x 6 بذاریم. خب بیم اول 2 بذاریم، میشه 1/3 ضرب در 2 به اضافه 5. 1/3 ضرب در 2 میشه چی؟
میشه 2/3. ببینید من اینجا میتونم مخرج 1 بذارم، یه 2 تا 2 تا، یه 3 تا 3 تا. 2/3 به اضافه 5. برای اینکه این کسر رو یعنی 2/3 رو با 5 جمع کنم به 5 مخرج 1 میدم. خب حالا زمانی میتونم این دو تا کسر رو با هم جمع کنم که مخرج ها یکسان باشه. پس مخرج مشترک 3 رو انتخاب میکنیم. این 3 تغییر نکرده، پس صورتش هم تغییر نمیکنه. اینجا 1 باید ضرب در 3 بشه، پس ما هم 5 رو ضرب در 3 میکنیم. میشه چی؟ 15. 2 به اضافه 15 میشه 17/3 که همینطور میتونیم این رو بنویسیم یا اینکه میتونیم تبدیلش کنیم به عدد مخلوط، اما نیازی نیست، همینطوری هم بنویسیم کافیه. یک سوم x به اضافه 5. حالا میخوام به جای x مقدار 6 رو جاگذاری کنم. مینویسم 1/3 ضرب در به جای x 6 میذارم به اضافه 5. به 6 مخرج 1 میدم. یه 6 تا 6 تا، یه 3 تا 3 به اضافه 5. بچه ببینید ما توی کسرها میتونیم صورت رو به مخرج تقسیم کنیم. اگر که تقسیم بشه این کار رو راحت انجام میدیم. 6 ببینید این خط کسری مثل تقسیم عمل میکنه. 6 تقسیم بر 3 میشه 2. 6/3 یعنی 2 به اضافه 5 میشه چی؟ میشه 7. بچه این بار بیایم به جای x از 3/5 استفاده کنیم. یعنی 3/5 رو جاگذاری کنیم توی عبارت جبری که داریم. میشه 1/3 به جای x 3/5 رو میذارم به اضافه 5. یه 3 تا 3 تا 3/5 تا 15 تا. بچه اینو میتونم بنویسم. یه کار دیگه هم میتونم انجام بدم. میتونم همینجا ساده کنم، چون توی ضربه صورت ها با مخرج ها ساده میشن. 3 تقسیم بر 3 1، 3 تقسیم بر 3 1. پس میشه 1 1 1 1 5 تا 5 تا. ببینید 3/15 ما اگر ساده میکردم بازم میشد چی؟ همون 1/5. این تقسیم بر 3، این تقسیم بر 3. چرا این کار رو کردم؟ هر چقدر عددمون کوچیک‌تر باشه ما راحت‌تر میتونیم محاسباتش رو انجام بدیم. حالا 1/5 رو با 5 قرار جمع کنم. به 5 مخرج 1 میدم. خب 1/5 به اضافه 5 مخرج مشترک 5 میگیریم. این که خودش مخرج رو داره پس تغییری نمیکنه. به اضافه این 1 چطوری قراره بشه؟ 5 ضرب در 5 بشه. پس ما هم 5 رو ضرب در 5 میکنیم که میشه 25. خب 1 به اضافه 25 26 پنجم. پس مقدار این عبارت جبری به ازای x مساویه با 3/5 برابر میشه با 26 پنجم. حالا این مدل رو با هم حل میکنیم بچه‌ها. ببینید اینجا ما دو تا متغیر داریم، x داریم و y. عبارت جبریمون چیه؟ 2x به اضافه 3y. گفته به جای x 5 بذارید، به جای y 1 بذارید. پس این میشه 2 ضرب در به جای x هم 5 میذارم به اضافه 3 ضرب در به جای y هم من 1 باید بذارم. 2 5 تا 10 تا 3 1 3 تا 10 به اضافه 3 13. پس جواب این عبارت جبری به ازای x مساوی 5 و y مساوی 1 برابر با 13 میشه. بچه اگر به این شکل به شما سوال دادن دو راه برای حل دارید. یا اول ساده میکنید و جاگذاری میکنین بعدش، یا اول جاگذاری میکنین بعد ساده میکنید. باید ببینید صورت سوال چی از شما خواسته. اگر چیزی نگفته بود شما اول ساده کنید. ببینید من اول این 3 رو باید تو این پرانتز ضرب کنم. 3 2 تا 6x مثبت در منفی منفی 3 5 تا 15y. خب حالا میرم سراغ بعدی. این مثبت 2 باید ضرب در x بشه، پس میشه مثبت 2x. بچه x یعنی 1x 1y.
2 یکی 2 تا، پس میشه 2x. مثبت در منفی منفی 2 ضرب در 1y 2y. مرحله بعدی چی بود؟ هم نام ها رو با هم پیدا کنیم و جمع و تفریقش کنیم. 6x مثبت 2x میشه چی؟ 8x. هر دو هم نام بودن، هر دو مثبت بودن، جمع کردم. منهای 15y و منهای 2y هر دو منفی جمع میکنم، میشه منهای 17y. حالا باید به جای x 1 بذارم و به جای y منفی 2. 8 ضرب در 1 میشه چی؟ 8. منهای 17 ضرب در منفی 2 باید بشه. این که شد 8. اول این علامت ها رو ضرب کنیم. منفی در منفی مثبت. 17 ضرب در 2 میشه 34. 34 به اضافه 8 میشه چی؟ 42. شما میتونستید یه کار دیگه انجام بدین. ببینید اول جاگذاری کنید. 3 2x 2 یکی 2 تا. 5y منهای 5 ضرب در منهای 2 میشد، منفی در منفی میشد مثبت 10 به اضافه 2. x مون 1. منهای y، ببینید منهای y یعنی منهای 1، به جای y مون هم منهای 2 میذاریم، منفی در منفی میشد مثبت 2. خب اینجا 3 2 تا 6 تا 3 10 تا 30 تا به اضافه 2 یکی 2 تا 2 2 تا هم 4 تا. 6 به اضافه 30 36 به اضافه 2 38 به اضافه 4 42. پس در نهایت جواب ها یکسان در میاد. شما میتونید اول ساده کنید بعد جاگذاری کنید، یا اول عددتون رو جاگذاری کنید و بعد جمع و تفریقش رو انجام بدین.